ادامه گفتار رامن زنان سبزبهار شاعر خلقی تاجیکستان گلرخسار. گفتار 19. تاش خم شده بوته مککی زعفرانی را کنده، شیره آن را با هرس مکیده، چند مرچه یکی مککی را زیر زبان افشرد. صدای دسته شکسته کوزه سخت‌تر شد. تینگ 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 تینگ. آن شام از بحر زندگی حقیرانش گذشتنی بود، اما دسته شکسته کوزه نقره او را نجات داد. اکنون از این صدا کجا گریختنش را نمی‌دانست. موزه هایش را بین الفزار گذاشته دراز کشید و با فراغت چشمانش را پوشید. ناگاه چیزی سردی به پای عریانش رسید. خیسته نشست و اطراف را سنجیده نگریست. چیزی را ندیده بی اختیار سوی راه کلان دیه چشم دوخت. بین دیه گروهی زنها را که از نزد انبار گذشته می رفتند دیده تخمین کرد که زنها او را می کابند و امیدی یافتن دارند. خود به خود پیشخند زد. خرسند بود که از زنهای بلا غضب بالا نشسته است و به چشمشان الحال نمی نماید. ناگاه دلش را سیاهی گرفت. مبادا به گلزار رفتنی او را فهمیده زنها تعقیبش کنند چیکار می کند؟ موزه هایش را خورجینوار به کتف فرتافته سراسیمه از جا خیست. از بلا حذر. تاش دم نگرفته به گلزار رسید. سر و رویش عرقشار بود. از کیسه گیمناستیار که به جای روی مالچه نسخه عریضه‌ای به کمیته پارتیوی ریان فرستاده‌اش بیرون شد. عریضه را بار دیگر از نظر گذرانده خرسند شد که آن را در خانه فراموش نکرده است. البته از پیدا کردن این کاغذ بادام زنش گل می کرد. عریضه را بار دیگر هیجه کرده خواند و قناعتمند سر جنباند. باور داشت که این بار با سندهای باوری بخش دختری ملا نعیم را که 7 پشتش ملا و ایشان گذشتند و اصلا سزاوار کرسی جماعت نیست باب می کند. به بالای همه گناههای در بالا عرض کرده می خواند عریضه خود را برای دلخوشی خود. دختر ملا بعد جنگ رفتن شوهرش گویا میراث پدرش باشد، منصب رئیس جماعت را نیز از حسن رضا با پاره و با تن بخشی خریده گرفت. از اسب جماعت نفر آمده و بینوا از بالای زین فرمان می دهد. زنهای بیچاره را شب و روز کار فرموده خودش به آب خنک دست نمی زند. از پارتیا و حکومت پرسانیم که احوال ما چنین باشد، جانبازی و خونریزی مردانمان به چه خاطر است؟ برای آن جنگ میکنیم که یکی شاهانه زندگی کند و دیگران با خاری و زاری؟ طلب میکنیم زیبا نعیمی را که با رفتار و کردارش سزاوار رئیس جماعتی کامون نیست از وظیفه آزاد کرده به جوابگری کشید. زنهای کالخازی کامونه. 10 انگشت خود را برنگدانتر کرده و پایان عریضه امضا ماندن را از یاد نبرآورده بود. انگشتان دیگر از کودکانش بودند. تاش قناعتمند تبسم کرد. باور داشت این بار تیرش به نشان خواهد رسید. چون به آسانی از نقره خلاص شدنش نیز امید همین عریضه و وعده های یاغی خدیر بود. دهه گلزار در نظرش دامن پهن کرده او را بی آواز سویش می خواند. بر پدرت لعنت. از روی عادت تاش خیالش را با حقارت پریشان کرده ناسش را توف کرد و موزه هایش را از کتف گرفته پوشیدنی شد. پایش را به موزه در آورده زود بیرون کرد. چیزی شلمک و سردی به پایش رسید. رنگش کند. مار
موزه‌اش را دور پرتافت. دو بهتوری کرکی به هم پیچیده بیرون لغزیدند. بهتورها جای گرمی خود را ترک کردنی نبودند که گشته به موزه در آمدنی شدند. خیریت مورنی بهتور بود است. شکر کرد مردک که از ترس پیشانیش را عرقی سرد زیر کرده بود. از روی شنیدش بهتور تنها روز جمعه گزیده می تواند. دیگر روزها گویا زبانش بسته است. خیریت او زیر لب باری دیگر تکرار کرد. تاش موزه‌اش را افشانده عجب روزی نحسی. جنگ و جنجال زنش کم بود که باز بهتور در موزه‌اش. موزه را باری دیگر تکیده پوشید و دیه را دید گرفته سرنشیب شد. مردم گشاده شدن دری انبار را دیده پنهان و عیان آن سو می نگریستند. این نگاه ها را تاش دوست می داشت. زود آنها را می دید و غرورش می جوشید. این بار هم مدیر جای برای همه نمایان راست ایستاده از کیسه بیتگی شیمش کدوی ناسش را برآورد. از روی عادت آن را چند تماشا کرده به زانویش زد و یک کف ناس را تگی زبان پرتافت. میلی به انبار در آمدن سری کاری را گرفتن نداشت. ناعیان سوی حولی موسفید می نگریست. نگاه تشنه و مشتاقش از همه جا زنی جوان را می جوست. صاحب خانه در حولی نمی نمود. مبادا و خانه پدرش کشیده باشد. در یک حولی با یک موسفید فرتود زیستن آسان است مگر؟ گذشت از دل او. هرگاه تاش در دیه پیدا می شد به نظرش چنین می نمود که عروسک محض برای دیدن مدیر نمایشکارانه حولی را آب زده می روبد و تگی چشم سوی انبار ناعیان و پرمعنا می نگرد. با عروسک مورد و امکان صحبت و رازگویی می کافت. دو بار از انبار کلخاز البته از نام خودش برای عائله اسکر غله فرستاد. اما موسفید در جواب تنها دولتمان کم نشود گفت و بس. مدیر را نه تنها به خانه‌اش دعوت نکرد بلکه یک چاینک چای هم نفرستاد. این مردم در سخاوت به سبز بهاری ها رسیده نمی توانند. اندیشید در دل شخصی که چندی پیش از شنیدن نام دیه اش دلش غش می کرد. امیدش را از عروسک نمی کند. دم بدم خواهش دیدار بینی در دل مردک می افسود. شده مرجان زنش را در جیبش بر جا یافته حالت نقره را بعد غیب زدن شده پیش نظر آورده خوشحالانه خندید. دلش به بیدرکی عروسکی با مدار هوسش این سوی پرواز کرده بود بغض کرد. اون نمیدانست که خودی عشق چیست، اما میدانست که گل زیبا را دیده بوی نکردن گناه است، زیرا گل برای بوییدن است. عشق اون نفسش بود. آتش نفسش از ندیدن گل خوشبوی گلزاری سوزانتر می شد. مبادا دخترک مردی داراتر و جوانتری را خوش کرده برآمده رفته باشد. مگر در ناحیه کمونه از او جوانتر و داراتری هست؟ تاش با اندیشه خود سرگرم از گذشتن عرابه‌ای که از پیش چنگ و غبار میخیست بیخبر ماند. موسفید در دست خیمچه دراز برابر چنه میدوید. دختر به استقبال خسورش برآمده تبسم کنان چپردر را کشاد. یک تهی موسفید را مهربانانه از تنش کشیده افشاند و کاسه آب را به دستش داد. مهربینی ده گویا پدرش باشد. حسد برد تاش. بعد در تن عروس ادرسی هدیه کردهش را دیده رموز بردنی شد، اما در حال به یادش رسید که موسفید همان دم پل متا را گردانده بود. به هر حال کرته رنگینی عروسکی نازنین را که مال خودی بود فال نیک دانست. خیال او را چنین تافت که
زنی جوان سویش تبسمی معنی داری کرد. تاش می دانست که از گلزار برگشته به رئیس یا رئیسه حتما حسابات باید داد. انواع انبار را که مثلی 10 انگشتش می دانست بار دیگر از نظر گذراند. او را با 1000 گناه متهم کردن ممکن بود، اما راه کار را خوب می دانست و مهنت دوستی بی همتا بود. انبارهایش همیشه به ترتیب و آراسته بودند. کنج دیوار سوراخی را دیده در حال آن را به مشخار روست کرد. آنی که امروز یک دست کلید را صاحب بود، بسا خاری و زاری ها را دیده در کار خود همیشه آراسته و آهسته و دانسته بود. می دزدید، اما چنان می دزدید که موش از هنرش حیران می ماند. موشهای انبار تاش از گرسنگی همه لاغرند، می گفت مرجان. آری، او از ذاتهایی بود که هم می خورد، هم می برد و هم می داد، اما کساد نمی شد. رئیس و رئیسه در مسئله کار از او شکایت نداشتند. تاش این را می دانست. اگر پرسو سوراخ کرده حسابات طلب بکنند، همیشه کاغذهایش جابجا بودند. گلزار را محل فرار قرار دادنش را خودش می دانست و خلاص. در جواب پرسش رئیس و رئیسه بهانه‌اش کرایی بود. در انبار کرموش پیدا شده است. تاشی از دیدن جوان زن خوشحال دلگرم به کار چسبید. یگان سوراخی تازه از نظرش دور نماند. به سوراخی ها مشخار زده و مرگ موش ریخته جوالهای پشم را که به نظرش نم کشیده بودند روی حولی پهن کرد. از خلطه ها مشت گندمی سفید کن نخود گرفته در خلطه ریخته دهانش را بست. مگر او به خانه خوشدارش دستی خالی می رود؟ خلطه را فردا روزانه به خانه اسکر خواهد برد. امشب به محبوبش مرجانهای زنش را بخشیدنی بود. مبادا موسفید بیدار شده همسایه ها را به یاری دعوت کند. مغل بردار خودت شرمنده می شوی. در دل موسفید را به تمکین دعوت کرد، عاشق بیقرار. اما دلش از وهم خالی نبود. عیانش بود که راه خطرناک را پیش گرفته است. به کاسه از خرمه عسل ریخته با آب خنک همراه کرده خورد و طبعش چاق شد. چندان قرود را به جیبک انداخته از خرمه روغنی زرد 2-3 چنگال لیسیده نزد 10 مرده های کالخاز به پشته بالای دیه راه گرفت. آنقدر بیمغز نبود که تنها برای دیدار بینی به گلزار بیاید. میدانست که رئیس بیمار از بالای جاگه هر قدمی او را تحت نظارت دارد. میدانست که به این قریبی ها رئیس نازک بدن از حال و احوال 10 مرده ها خبر نگرفته است. روز تابستان دراز بود و تاش آن را بیهوده گذرانیدن نمیخواست. نزد رمه رسیده همان زمان از آمدنش پشیمان شد. 10 مرده ها رفیقشان را که از کو افتاده در دم مرگ بود پرستاری می کردند و مهمان چون به برف تابستان به سرشان باریده اهمیت نمی دادند. این بار کسی عرض و نیاز نکرد. از نماینده کالخاز یاری نپرسید. طبعش خیره شد. به هیچ ضرورت به 10 مرده های غمگین چون وکالتدار رئیس چند وعده هوایی داده سوی مکان دلخواهش سراسیمه نشیب شد. از سر رمه این بار دست خالی برگشته 10 مرده های حتول را که به نزد میهمان به جای گوشت زغاره تاوگی گذاشتند در دل ملامت میکرد. کسی که خودش خورده نمیتواند به دیگران هم داده نمیتواند. 10 مرده گرنگ از گرسنگی به جا رفتیدگی است. در انبار چند دانه چارمغز را به پاشنه موزه شکسته خورده کرمی دلش را کشت و از چشم مورچه به حولی موسفید چشم دوخت.
مردم بینوا باشند هم آدمگریشان بر جا بود. در کاسه برای مدیر مسافر اطاله آوردند. برای ثواب و برای صید شبانه کاسه را از نخود پر کرده به صاحبش برگرداند. درازترین روز عالم به نظرش همین روز بود. عاقبت نماز شام فرا رسید. مردکی که چند رکعت بودن این نماز را نمی‌دانست، با بهانه طهارت کردن قدی شیخ دیوار موسفید پایان شد. شخصی که یک آیت را نمی‌دانست، نمازخوانان از پایان آبموری حاطه معشوقه گونگک بازش را سنجیده، پیش خود بعضی نکته های نقشه اش را دیگر کرد. اگر از طرف باره به آبموری نزدیک شود، او را کسی نمی بیند. از این رو بی‌ملال به حولی وارد می شود. آن طرف خدا کریم و رحیم است. از ذکاوت خود خشنود میانبندش را افشانده گوشهایش را بست. وقتی دری انبار را قلف می کرد، شب چادری سیاهش را به سری عالم به تمام کشیده بود. مردم از خستگی و احتیاط سوزشواری برابری تاریکی سر به بالین نهادند. عکاس بی‌حوصله سگان چنین معنی داشت که دیهه به خواب فراغت رفته است. شب کوهستان فوق‌العاده وهم‌انگیز است. هر سنگ و بوته جان گرفته در نظر به صورتی حرکت و دهشت می درآید. آواز پرنده و چرنده ها وهم‌انگیز صدا داده به انسان مغرور ناچیز بودنی صلابت و منمنیش را خاطر رسان می کند. تاش نیز هراس داشت. بیشتر از آن می ترسید که مبادا موی سفید بیدار شود. هرچند نقشه اندیشیده‌اش پخته می نمود. می دانست که قانون نانوشته اخلاق و آداب دیه را تگی پا کردنی است. اما به بال زمانه نحس پروازی بلند کردن می خواست. به نفسی همواری شبیده گوش داده باور کرد که کو چپه شود هم کسی بیدار نخواهد شد. آرامی دیه چنان آرامش کرد که قریب از در موی سفید وارد می شد. 10 بار چین کرده 1 بار ببر. او را نصیحت کرد آوازی از نهادش. چراغ گرده ماه گویا برای روشن کردن راهش به آسمانی حولی دختر آمده بود. عاشق ماه فلک را در دل ملامت کنان به آبموری مقصود نزدیک شد. دهان آبموری نمایان شد و دل مردک را هیجان شیرینی فرا گرفت. به آبموری با سر در آمدن موافق است یا با پای؟ سؤال کرد از خود. با سر. مصلحت دادش همان آواز نیهانی. شیخ پایه را داشته سرش را به آبمور در آوردنی شد. پایه پوسیده صدای دغلی برآورد. سراسیمه پایه دیگری را داشته نصف تنش را به حاطه موی سفید در آورد. سنگ‌های از زیر پایش کنده شده را ورته فرو برد. پایان آبموری موجود بودنی جری بیتک به یادش رسید و از مراد و ارمانش یک باره پشیمان شد. دلش به پای کوبی سر کرد. صدای از قعر دره به سنگ‌ها برخورده جاری شدنی دریاچه به گوشش رسیده دلش را بیم خانه شد. جان از دست و پایش میلی برآمدن داشت. شخصی که در آتش باید بسوزد در آب غرق نمی شود. به یاد آورد مسئله دوست داشته بلاگردان را. هرچه باد باد. او سینه‌مالان زور دیگری زد و واه دمش به درون افتاد. ضربه جانکاهی تکراراً به سرش رسید و کلچه سرخی ماه در نظرش به فطیری سوخته تبدیل یافت. از تلواسه جان خود را بی اختیار قفا کشید. یک بار چند سنگ کنده شده همراه جسمی او به قعری جری رفت. او
صدای پرتلواسه مردک در گلوی خودش و دره پیچید. موسفید کلتک در دست چشمانش را با مشتش میمالید و چیزی را نمیدید. خدایا، برای مرغ شده آدم کشتم، گفت شنوا. او سراسیمه سوی چیله دوید که بالایش عروسی از فاجعه بیخبر با فراغت میخوابید. خیز دخترم، خیز، آب بیار، دستانم را شویم. پدرت خون ریخت. جوان زن دمی هراسان بر ریشی لرزان پدر عروسش نگریسته خود را از چیله پایان پرتافت. شمال سرد و شوشو دریا سپیدن مردک ناکام را اندک به خود آورد. در کجا بودنش را و چرا به این حال گرفتار شدنش را به یاد آوردن نمی توانست. اعضای بدنش گویا در آسیاب آرد کرده در نمکاب ترک کرده بودند. با عذاب علیم چشم گشاده خود را بین انبوه بته‌های سوزن که یافت و دلش به بیچارگی خود سوخت. بته‌ای را داشته از جای خیستنی شد، اما سوزن که دستان زخمینش را چنان سوزاند که آب چشمانش بی اختیار ششقطار شد. به فراز بالای سرش بیحال نگریسته چیزی را ندید و به زنده ماندنش اول شبهه کرد، ثانی از قسمت منتدار در دل شکرانه زندگی را به جا آورد. روزم بود نشده بوده است. از چنین بلندی افتادن نمردم، دیگر اصلا نمیمیرم. عاقبت از کجا به کجا افتادنش را یاد آورده از ترس نفس دردش را فراموش کرد. شخصی که او را به جری تیله داده است عاقبت به جستجویش خواهد آمد. این محلی کثافت را زودتر باید ترک کرد. قرار داد در دل، میل جنبیدن کرد و نتوانست. مرا دعای نقره گرفت. دعای زنک مرا گرفت. به پا رفته به سر بیایی گفت. مستی تو پستی دارد گفت. انا مستی، انا پستی. تاش مشت باران کردنی زنش را به یاد آورده از بی انصافی خود پشیمان شدن نالیش کرد. به پا رفته به سر بیایی. پیش گوشش صدا داد آواز زنکی گریان. گفتی تو شد. تصدیق کرد او. اگر نقره الحال نزدش می بود تاش دستانی زنش را بوسیده مثل پیشتر گریان و نالان عفو گناهش را می پرسید. به این افت و نمود، به این حال و احوال جز به زن و فرزندان حق حلالش او دیگر به کی در کار است؟ از این ورطه مرگاور خلاص شوم به پای زنم سر مانده برای همه بی انصافی و بی رحمیم عذر می پرسم. بروای پدرم قسم عذر می پرسم. برای آن زنده ماندم که عذر پرسم و نقره گناهم را بخشد. غایبانه از قسمت و نقره عوف می پرسید مردکی معیوب. اگر مرا بخشد زنی حق و حلالم را باز به نکاهم در آورده اصلا میلی جاگهی بیگانه نمی کنم. زنی من از کی کم است؟ هرگاه جنبیدم میلی حرکت می کرد به نظرش می نمود که گوشت بدنش از استخوانش جدا می شود. آرنجی صحتش را به خرسنگ تکیه داده خود را از انبوهی سوزن که بیرون کشید و به اطراف نگریست. با چنین حال از این ورطه برآمدن امری محال بود. مرم هم باید خود را زودتر به راه کلام برسانم. میلی خیستن کرد، اما دیواری بلند و سنگینی پشت را دیده غمگین شد. رود شوخاب پای کوه را بوسیده غوغا کنان می رفت. اگر از دریاچه به ساحلی دیگر گذشته توانم موی سفید پیم را گم می کرد. تخمین کرد او. قدقدی ساحلی زه و ریگزار سینمالان سوی نجات خزید. پای چپش شاید شکسته بود که جان نداشت. بالا نگریسته تاش بی اختیار گریبان توبه داشت. برای زنده ماندنش در دل گوسفندی را به ارواح مددگار خدایی وعده کرد.
میل خیستن کرد، اما به پای زخمینش ایستادن نتوانست. 70 قسمت بیرحمش را حقارت قبیح داده گویا از این دردش اندکی سبک شد. شکم مالان خود را به دریا رسانده حریصانه چند کف آب خورد. سر و روی خونشارش را فیغان کنان نیمکارش شست. جای من افتادم، تنها خانه پرها می افتند. آدمانی دلصاف از مورینی از در می آیند. نه تنها صاحب عروس، هر کسی دوچار آید سنگ سارم می کند. در گلزار چی بسیار سنگ. تاش به زوری دردی زخمهایش طاقت کرده سراسیمه حرکت می کرد. ریگزار زخمهایش را بیرحمانه می خراشید. وی که دیروز از کتل گلزار با آرزوهای بالدار پایان شده بود، اکنون در قهر جری سینمالان راه نجات می کافت. آدمی در دو حالت بدون نیکی خود را یادرس می شود: دمی مرگ و درماندگی. مردکی درمانده را تا مرگ یک دم راه بود. همین درماندگی الحال به دستش آینه داد که در آن بدون نیکی دیروز و امروزش را دیده، من بعد اگر زنده ماند شاید آدموار زندگی بکند. بدون نیکش الحال برابر در آینه خیال و انصافش عکس‌انداز شدند. از ممسکی و بیرحمیش در نسبت زن و بچه هایش، از مکتوبهای تهمتبارش نسبت به رئیس و رئیسه، از حق بیوه و بیچاره ها را خوردنش و پاردهیش پشیمان بود. هرچند هنوز نمیدانست که اصل پیشتره صحت و سلامت شود کردار پیشترش را تکرار میکند یا نه. کی بدی کرده نیکی دیده است. کردار خود را با آه جنبس کرد مردکی عاجز. تیار بود گناهش را نزد حسن ریزا به گردن گیرد، به زن و بچه هایش آدموار مناسبت بکند، دیگر آستانه یاغی خیدی را زیر نکند. اما زیبا را بخشیدنش در گمان است. انیخترش سعید را. در خطش به سعید زنی او را تهمت کرده او را از دور دیوانه می کرد. از این جنونی بیگناهی غایبانه لذت می برد. طعم این لذت حتی در چنین حالت نیز برایش گوارا بود. مگر سعید او را برای بغل زار در آمدنی پاده نزد همه همچین کوبی نکرده بود؟ مگر آدمان را برای آن وظیفه می‌دهند که حکمشان را از بالای آنهایی که وظیفه ندارند گذرانند؟ زخمهایش به درد آمده تاریخ خاطرش را کندند. او باز سوی حقیقت حالش برگشت. خرسند بود که به راه کلان نزدیک رسیده از واخوری با موی سفید آدم کوش رهیده است. راه کلان نمایان شد و علاوه امید مردک رو گرفت. می بایست هر کی او را دچار می آمد دروغ باوری بخش می گفت. از پس دزدان انبار دویده در تاریکی به جری افتادم. با مدار دروغی خود چالاک شد. عاقبت با عذاب علیم به پی راهی آهو گذر که به راه کلان می پیوست رسید. بی مدار زمین را آغوش کرده چشم پوشید و دیرگاه از جان نجنبید. ناخواست گویا بیدارش کرده باشند، هراسان چشم گشاد. چشمانش خود از خود کلان شدند. کسی سویش می آمد. به نظرش نمود که کوهی روبرو کنده شده حرکت می کند. تگ پوستش آتشک دمید. درد زخمهایش فراموش شد. موی سفید را شناخت. موی سفید گلزاری عصای چون بندی دستش غفص بالای سرش می ایستاد. انجام گفتاری 19 رامن زنان سبزبهاری شاعری خلقی تاجیکستان گلرخسار. در آماده نمودن گفتار اینها سهم گذاشتند: محرر کارمند شایسته تاجیکستان شهاب الدین حق نظر، راوی هنرپیشه خلقی تاجیکستان
محمد جان شادی، کارگردان طالب محمود.